سوال: وقتی یک سری کسب و کار 10 ساله 20 ساله توی بازار هست، برای شروع بهتره چی کار کنیم؟ با تخصصی کار کردن ما میتونیم نیاز یه بخش خاصی از بازار رو به بهترین شکل برطرف کنیم، سریعتر مشتری های اولیه‌مون رو پیدا بکنیم، راحت‌تر اونا رو علاقه‌مند به کسب و کارمون بکنیم. میتونیم تبلیغات هدفمندتری داشته باشیم، میتونیم بازدید کننده با نرخ تبدیل بالا برای سایتمون از طریق گوگل پیدا بکنیم. فقط قبلش باید با نیچ مارکتینگ آشنا بشیم. سلام، من رضا توکلی ام و این قسمت جدید فوربوه. توی ویدیوهای فوربو من هر قسمت درباره موضوعات تخصصی کسب و کار و همینطور داستان کسب و کارها صحبت میکنم. اگر دوست داشتید این اپیزودها رو به شکل صوتی هم دنبال بکنید، میتونید پادکست فوربو رو توی همه اپهای پادکست که لینکشون هم در قسمت توضیحات هست دنبال کنید. توی دنیایی که درباره هر موضوعی که فکرشو بکنید، یک محصولی، یک سرویسی، یک خدماتی، یک سایتی، یک اپی وجود داره، خیلی سخته که بخوایم بیایم از اول کاری رو شروع بکنیم. مثلا بیایم بگیم من تولید کننده انواع مدل‌های لباس هستم، من سرویس دهنده خدمات کامپیوتر به صورت کلی هستم، یا من میخوام بیام یک سایت فروشگاهی داشته باشم مثل آمازون، مثل دیجیکالا و همه نیازهای کاربرای اینترنت رو برآورده کنم. ما توی بازار کسب و کارهای بزرگ و با سابقه ای رو الان داریم. اگر بیایم نقطه صفر خودمون رو با جایی که الان اونا هستن مقایسه بکنیم و بگیم که همین الان ما هم میخوایم به بازاری که اونا دارن دست پیدا بکنیم و فکر کنیم با سرویس دادن هر چیزی که اونا سرویس میدن میتونیم بهش برسیم، خیلی سخت در اشتباهیم. ما نمیتونیم یک شبه کسب و کاری رو راه بندازیم که بیاد با یک کسب و کار 10 ساله 20 ساله رقابت کنه. موردایی داشتیم که با سرمایه‌گذاری زیاد روی پروژهشون و با تبلیغات فوق‌العاده پرهزینه سعی کردن بیان بازار یک کسب و کار بزرگ رو مال خودشون بکنن، ولی در دراز مدت اصلا موفق نبودن و اتفاقا خیلی هم زود از بازار حذف شدن. به نام خدا، سیامک انصاری هستم و حالا اینجا چه کار میکنم؟ اومدم خدمتتون بایا رو به شما معرفی کنم، به شما تولید کننده محترم، خدمات دهنده گرامی و فروشنده عزیز. حالا بایا چی هست؟ من که وقتی فهمیدم گفتم بایا میشه همه چیز زندگیمون، چون بایا شبکه هوشمند خرید و فروش کالا و خدمات در کشوره، بی‌نظیره. پس ما الان باید چی کار بکنیم؟ یکی از روش‌هایی که میتونیم ازش استفاده بکنیم اینه که بیایم بازار کوچیک‌تری رو برای شروع انتخاب بکنیم. توی قسمت 129 پادکست درباره بازار هدف گفتم که ما دقیقاً باید مشخص بکنیم که می‌خوایم به چه کسایی سرویس بدیم و اونجا اشاره کردم که یکی از مواردی که توی انتخاب اون بازار میتونه به ما کمک بکنه نیچ مارکتینگ هست. حالا تو این قسمت نوبت نیچ مارکتینگی که بریم باهاش آشنا بشیم. اول از همه چیز ببینیم که تعریفش چیه. نیچ مارکتینگ یا نیش مارکتینگ فرقی نمی‌کنه، یه مدل بازاریابیه که به این اشاره داره که بیایم بازاری رو برای خودمون انتخاب بکنیم که کسب و کارهای بزرگ نتونستن به خوبی نیاز اون بخش بازار رو برآورده کنن. باید بیایم یک نیچ مارکت رو شناسایی و انتخاب بکنیم و محوریت کسب و کارمون رو بذاریم برای شروع روی اون. این کار خیلی توی قدم‌های اولیه میتونه به کسب و کار ما کمک بکنه. اگر به تاریخچه کسب و کارهای بزرگ هم نگاه بکنید، میبینید که خیلی از اونا هم در زمان شروع کسب و کارشون فقط با یک بخش کوچیک بازار کار داشتن. مثلا آمازونی که اسمش هم آوردم، اول کار فقط کتاب به صورت آنلاین میفروخت و بعداً محصولات و خدمات دیگه هم بهش اضافه شد و شد آمازون فعلی. پس استراتژی ما برای ورود به بازار، برای شروع یک کسب و کار جدید میتونه این باشه که با نیچ مارکتینگ یک بخش کوچیکی از بازار رو هدف قرار بدیم و به جای اینکه سعی بکنیم به همه به شکل معمولی سرویس بدیم، بیایم به یک گروه خاص به شکل خیلی حرفه‌ای و تخصصی سرویس بدیم. توی اپیزودهای قدیمی فوربو من مثال عینک فروشی رو زده بودم که خیلی مثال خوبیه، میخوام بازم اینجا بهش اشاره بکنم. شما فرض کنید الان عینکتون خراب بشه، عینکتون بشکنه، میخواید برید عینک جدید بگیرید. پیش خودتون میگید که الان برم مثلا به یک فروشگاه زنجیره‌ای بزرگ که همه چیز میفروشه و عینک هم داره، میگید باید برم اونجا، یا میگید باید برم عینک فروشی. طبیعتاً میرید عینک فروشی و اونجا عینک برای خودتون میگیرید. یعنی میدونید که یه جایی هست که کارش عینکه،
تخصصش عینکه. پس طبیعتاً اونجا میتونید عینک بهتر و مناسب‌تری رو برای خودتون پیدا بکنید. با تخصصی کار کردن و کوچیک کردن بازار هدف، ما راحت تر میتونیم کسب و کارمون رو در ابتدای کار براش مشتری و مصرف کننده پیدا بکنیم، چون مشخصا داریم میگیم که چه چیزی رو داریم ارائه میدیم و آدم‌ها راحت تر میتونن ما رو به واسطه اون پیدا بکنن. نیچ مارکتینگ ویژگی‌های خیلی زیادی داره که جلوتر بهش اشاره میکنم. فقط قبلش بیایم یک نقشه راه برای نیچ مارکتینگ داشته باشیم. چه شما الان کسب و کارتون رو شروع کرده باشید، چه تازه بخواید قدم‌های اولیش رو بردارید، میتونید از نیچ مارکتینگ برای سر و شکل دادن به کسب و کارتون استفاده بکنید. فرض کنید شما میخواید بیاید کتاب بفروشید. میخواید بیاید یک فروشگاه اینترنتی بزنید که کتاب‌های مختلفی که هست رو آنلاین بفروشید. ایده شما در واقع راه اندازی یک سایت فروشگاهی فروش کتابه. حالا اینجا میتونید بیاید به جای موضوع کلی کتاب اون رو تخصصی تر کنید. چطوری؟ مثلا فقط رمان بفروشید. ما انواع ژانرها و سبک‌های مختلف کتاب رو داریم دیگه. کتاب‌های داستانی، مثلا رمان، روانشناسی، اجتماعی، آموزشی، آموزش زبان مثلا، یا آموزش‌های مربوط به مدرسه و دانشگاه و چیزهای مختلف. به جای اینکه یک فروشنده کلی کتاب باشیم، میتونیم کسب و کارمون رو به عنوان فروشنده تخصصی فقط یکی از این موارد معرفی کنیم. اینکه دقیقاً چه بخشی از اون بازار هدف رو باید انتخاب بکنیم، کدوم نیچ مارکت رو انتخاب بکنیم، 2 عامل خیلی مهم میتونه داشته باشه. مهمترینش از نظر من اینه که ببینیم خودمون به عنوان صاحب کسب و کار به کدوم بخش بیشتر علاقه داریم، دوست داریم به چه عنوانی شناخته بشیم. این حالت اول. حالت دومش اینه که بیایم ببینیم واقعاً کدوم بخش بازار نیاز بیشتری داره که بهش پرداخته بشه. اون کسب و کارهای بزرگ توجهشون به کدوم بخش کمتر بوده و بریم سراغ اون. مثلا من به رمان علاقه دارم و دوست دارم کسب و کارم به عنوان فروشنده کتاب‌های رمان معرفی بشه و شناخته بشه. پس میام رمان رو از بین مدل‌های مختلف کتاب برای فروش و شروع کسب و کارم انتخاب میکنم. یا ممکنه بگم که کتاب‌های زبان اصلی مثل کتاب‌های مثلا انگلیسی که هستن خیلی کم بهشون توجه شده و توی اکثر کتاب فروشی‌ها مثلا کتاباشون موجود نیست. پس من بیام تمرکزم رو بذارم روی کتاب‌های زبان اصلی. این هم میشه یک رویکرد دیگه. ولی از اونجایی که من خودم شخصا نگاه بلند مدتی به کسب و کار دارم و پیشنهادم هست که شما هم همیشه نگاه بلند مدتی نسبت به کاری که میخواید بکنید داشته باشید، توی حالتی که علاقه شخصی خودتون رو اولویت قرار بدید، با کسب و کارتون همراه تر میشید. کار کردن براتون خیلی جذابتر و راحت تر میشه تا حالتی که شاید موضوعی که دارید توش کار میکنید علاقه خودتون نباشه. حالا بریم سراغ این که انتخاب نیچ مارکت چه سودی میتونه برای ما داشته باشه. اولین مزیتی که نیچ مارکتینگ برای ما داره اینه که میتونیم توی شروع کار خیلی سریع مشتری‌های اولیه خودمون رو پیدا بکنیم. وقتی دقیقاً توی یک حوزه خاص و تخصصی کارمون رو استارت بزنیم، خیلی راحت تر میتونیم به بقیه کسب و کار خودمون رو معرفی بکنیم و بگیم که دقیقاً داریم چی کار میکنید. به یک گروهی بگید که من دارم آنلاین کتاب میفروشم، خیلی توجهی جلب نمیکنید. ولی اگر بگید که من دارم کتاب تخصصی زبان انگلیسی میفروشم، من دارم کتاب‌های کمیک میفروشم، من دارم فقط مانگا میفروشم، اینطوری میتونید یک دفعه اون وسط چند تا علاقه‌مند رو سریع پیدا بکنید. توی بحث تبلیغات و برندسازی هم نیچ مارکتینگ میتونه خیلی به شما کمک بکنه. وقتی بخواید کمپین تبلیغاتی توی سرویس دهنده‌های تبلیغ را بندازید، اینجا هم میتونید با توجه به علاقه‌مندی خاص آدم‌ها کاربرهای خیلی هدفمندتری رو جذب کسب و کارتون کنید و اونا رو تبدیل به مشتری کنید. وقتی درباره موضوعی که انتخاب کردید، اون موضوع تخصصی، مثلا شروع به تولید محتوا هم توی سایت یا سوشال مدیایی که دارید بکنید، اینجا هم میتونید خیلی هدفمند اون کاربری که دنبالش هستید رو پیدا بکنید. دقیقاً همون کلمه کلیدی هایی که کاربر مد نظر شما دنبالش هست، وقتی سرچ بشه و به سایت شما برسه، با درصد بالایی تبدیل صورت میگیره و مشتری های اولیتون رو میتونید اینطوری راحت پیدا بکنید. فقط موضوع تخصصی کوچیک باعث نمیشه که نیچ مارکت خودمون رو پیدا بکنیم. میتونیم روی لوکیشن و موقعیت جغرافیایی کاربرهایی که میخوایم بهشون سرویس بدیم و همینطور جنسیت اونا هم نیچ مارکت رو انتخاب کنیم. مثلا شما میتونید بیایید همون کتاب فروشی رو به صورت کلی داشته باشید، ولی روی شهر خودتون مانور بدید. مثلا بگید ما داریم فروش آنلاین کتاب داریم، ما یک فروشنده آنلاین کتاب هستیم فقط در شیراز مثلا.
اینطوری هم میتونید یک سگمنت بندی توی کسب و کارتون داشته باشید و باز هم به واسطه اون مخاطب‌های هدفتون و اون مشتری‌های احتمالی رو زودتر پیدا بکنید. یا مثلا میتونید بگید من فروشنده لباس فقط زنونه هستم، من فروشنده لوازم بهداشتی مردونه هستم. زنونه مردونه کردن این در واقع موضوع کسب و کارتون هم میتونه که از اون عواملی باشه که بتونید تخصصی تر نیازی بخشی از بازار رو باهاش رفع بکنید. حالا وقتی که کسب و کارتون اینطوری تخصصی توی یک حوزه خودش رو معرفی بکنه و همینطور در کنارش حتما کار تولید محتوا رو هم انجام بده، میتونه یک برند تخصصی هم از خودش بسازه. برندی که هر کسی که اسمش رو شنید بدونه که درباره چیه و داره چی کار میکنه، بتونه خیلی راحت به کس دیگه‌ای یه نفر بیاد معرفیش بکنه، بگه که این کسب و کار داره به صورت تخصصی چه کاری رو انجام میده. درباره تولید محتوا هم توی پادکست توی قسمت 141 و 147 توضیحاتی رو دادم که پیشنهاد میکنم اونا رو هم بشنوید و ببینید. شما وقتی که به صورت تخصصی با یک موضوع خاص کار خودتون رو شروع بکنید، میتونید تبدیل به یک منبع هم توی این حوزه بشید. باز هم با همون تولید محتوا میتونید خیلی دقیق تر و با جزئیات بیشتر در مورد موضوعات مختلف صحبت بکنید و مقاله بنویسید و ویدیو بسازید و منتشر بکنید. مثلا یک فروشگاه اینترنتی بزرگ شاید نیاد یک مقاله منتشر کنه در مورد اینکه تفاوت بین نسل‌های مثلا کمیک چیه، تاریخچه این مدل کتاب از کجا شروع شده، چه فیلم‌ها و سریال‌هایی بر اساسش ساخته شدن. این موضوعات خیلی تخصصی میشه. ولی اگر شما بیایید فروشنده تخصصی کتاب‌های داستانی باشید یا همین کتاب‌های کمیک، اون موقع دستتون بازتره و اصلا باید این کار رو حتما انجام بدید و این مدل محتوا رو در کنار کسب و کارتون هم تولید بکنید. اینطوری به راحتی از طریق گوگل و همینطور رسانه‌های اجتماعی میتونید علاقه‌مندهای این حوزه رو با کسب و کارتون آشنا بکنید و اونا رو وارد قیف بازاریابی بکنید. درباره قیف بازاریابی هم توی قسمت 133 کامل توضیح دادم. حالا وقتی که شما توی یک حوزه شناخته شدید، اون موقع میتونید کم کم چیزای دیگه رو هم وارد کسب و کارتون بکنید. مثلا توی همین مثال کتاب فروشی و کتاب‌های داستانی میتونید بیاید بعداً کیف و جامه دادی و کوله و ماگ و چیزهای مختلفی که مربوط به اون داستان و اون رمان ها هستن رو هم وارد فروشگاهتون بکنید. شما اول با تخصصی کار کردن علاقه‌مندهای اون حوزه رو راحت تر از یک فروشگاه اینترنتی بزرگ و همه چی فروش پیدا میکنید. با ارائه بهتر محصولات و خدمات دادن بهتر میتونید اونا رو با کسب و کارتون همراه کنید. یه چیزی رو توی پرانتز اضافه بکنم. وقتی میگم خدمات دادن بهتر، منظورم اینه که شما توی یک سایت تخصصی خیلی دستتون بازتره که کار مخاطبتون رو راحت تر بکنید. بازم مثال همین کتاب فروشی رو بزنم. یک فروشگاه اینترنتی بزرگ در نهایت میاد یک دسته‌بندی موضوعی برای کتاب‌هاش درست میکنه. کسی رفت توی اون فروشگاه از بین دسته‌بندی‌ها و فیلترهایی که وجود داره فقط میتونه مثلا ژانر کتابو مشخص بکنه. ولی شما به عنوان فروشنده تخصصی میتونید بیاید اسم نویسنده ها، اسم ناشرهای تخصصی اون ژانر، سبک‌های مختلفی که توش وجود داره، سال انتشار و چیزهای مختلف رو هم به لیست دسته‌بندی‌ها و فیلترهاتون اضافه بکنید. اینطوری کاربر شما خیلی بهتر میتونه کتاب مورد نظر خودش رو پیدا بکنه. حالا توی هر دسته‌بندی و هر موضوعی به همین شکل یک سایت تخصصی میتونه خیلی بهتر از یک سایت غیر تخصصی سرویس بده. توی اپیزودهای قبلی مثالی در مورد دیجیکالا و دیجی استایل هم زده بودم. دیجیکالا برای اینکه بتونه فروشنده بهتری توی حوزه پوشاک بشه، اومد دیجی استایل رو درست کرد. دقیقاً با همین روی کرد. توی سایت دیجیکالا اون موقع مثلا میتونستید توی دسته‌بندی پوشاک بیایید مثلا توی قسمت فیلترهایی که وجود داره مثلا بگید من شلوار میخوام. تیک شلوار رو میزنید و کل محصولات شلوار رو میتونستید ببینید. نهایت میتونستید بر اساس فیلترهایی که برای همه دسته‌بندی‌ها تعیین شده مثل بازه قیمت یکم اون رو هم بالا پایین بکنید و محصولات رو ببینید. ولی وقتی دیجی استایل شروع به کار کرد، برای همون شلوار، جنس شلوار، مدل قرارگیریش توی پا که مثلا جذب راست است و چیزای دیگه، اینا رو هم آورد به فیلترهای محصولش اضافه کرد. اینطوری دیجیکالا اومد روی یک بخش بازار که نیازشون توی فروشگاه اینترنتی بزرگ خودش در واقع برطرف نشده بود دست گذاشت و تونست سرویس بهتری به اونا بده. توی یکی از قسمت‌های داستانی فوربا هم که اخیراً توی پادکست داشتیم، قسمت 134 درباره داستان مکدونالد، اونجا هم دقیقاً همچین مثالی رو برای این در واقع برای این برند زدم. اینکه برادرای مکدونالد تصمیم گرفتن به جای اینکه فروشنده چندین مدل آیتم غذایی باشن و توی همشون معمولی باشن، اومدن فقط برگر رو انتخاب کردن تا بتونن بهترین برگر رو به مشتری‌ها بدن.
اینطوری نیچ مارکت خودشون رو ساختن. اینم از نیچ مارکتینگ یا بازاریابی جاویژه به زبان فارسیش. حتما به موضوعی که میخواید کار بکنید فکر بکنید و ببینید که میتونید با تخصصی کردن اون سرویس بهتری رو به کاربرها و مخاطبینتون بدید یا نه. باز هم توی پادکست و توی یوتیوب در مورد موضوعاتی که به سر و شکل دادن بهتر کسب و کار در واقع کمک میکنن حتما اشاره میکنم و امیدوارم که براتون مفید باشن. اگر محتوای فوربو رو دوست داشتید حتما اون رو به دوستانتون هم معرفی بکنید. این بزرگترین کمکیه که میتونید به ادامه دار شدن روند پخش پادکست و ویدیوهای یوتیوب بکنید.